سلام، خوش اومدیم به این ویدیو. امروز اومدم آموزش بدم که چجوری از با سلام خرید کنیم و ثبت سفارش کنیم. پس بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب وارد با سلام میشم و در قسمت ثبت خرید تایید و ادامه رو میزنم. اون کالایی که انتخاب کردم رو تایید و ادامه رو میزنم. این آدرس من هستش. ادامه و تایید روش ارسال رو میزنم. بعد تایید رو بزنید. پرداخت از کیف پول رو من میزنم و من یک کد تخفیف داشتم، برم بزنم و برگردم. خب این کد تخفیف منه، این رو بزنید و پرداخت از کیف پول. و مقداری صبر بکنید. و نشه پرداخت شما با موفقیت انجام شد. شماره سفارش هم که داده، بازگشت به اپلیکیشن رو بزنید. میتونید پیگیری کنین، گفتگو کنین. مثلا من میزنم پیگیری سفارش. ببینید که تاریخ ثبت 8 فروردین. جزئیاتشه. تا پایین مهلت 23 ساعت دیگه مونده سفارشش میرسه. انتظار تایید غرفه دار، گفتگو، لغو سفارش و اینام داره که من دیگه. هزینه ارسال رایگانه، فقط باید پسگرایی بدید. یعنی وقتی اومدم در من باید پسگرایی بدم. بعضیا اینجوریه، بعضیا اینجوری نیست. پس این بوده از ویدیو. خب خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. تا یه ویدیو دیگه، گود بای.